ایران 600 سال قبل از اختراع تلسکوپ. آن لکه ابر مانند چیست؟ چقدر زیباست. شاید سحابی باشد. این لحظه کشف کهکشان اندرومدا توسط دانشمند منجم ایرانی عبدالرحمن صوفی رازی است. او در سال 282 خورشیدی در شهر ری به دنیا آمد و تحصیلات مقدماتی و اصلی را در همانجا گذراند. سپس برای تحقیق در نجوم بار سفر بست و در سن 46 سالگی در اصفهان اقامت گزید و چند سال بعد به دربار عضدالدوله دیلمی، حاکمی که عاشق علم و دانش بود، در فارس خوانده شد. عبدالرحمن صوفی کسی بود که بعد از بطلمیوس یونانی به پژوهش‌های منظم درباره ستارگان پرداخت. او یک رصدگر با دقت نظر فوق‌العاده بود. او به رصدهای پیشینیان اعتماد نمی‌کرد، بلکه به دقت به رصدهای تازه می‌پرداخت و به همین دلیل نه تنها موضع ستاره‌هایی را که تا آن زمان معلوم نبودند را معین کرد، بلکه موفق شد چندین رصد اشتباهی یونانیان را تصحیح کند. او تمام این رصدها را بدون استفاده از تلسکوپ و با چشم غیر مسلح ثبت می‌کرد. او موفق شد چند منظومه ستاره‌ای دوتایی را شناسایی کند که فقط با تلسکوپ می‌شود آنها را دید، زیرا به قدری به هم نزدیک هستند که با چشم غیر مسلح یک ستاره معمولی به نظر می‌آیند. او در سفری به یمن موفق شد ابر ماژلانی بزرگ که کهکشانی در همسایگی راه شیری است را ببیند. ابر ماژلانی در لیست رصد ستاره‌های جنوبی یونانی‌ها نیست. به دلیل کروی بودن زمین آنها نمی‌توانستند آن را ببینند. اثر ارزشمند او به نام صورالکواکب یکی از شاهکارهای علمی نجوم ایرانی است. این کتاب به زبان عربی نگاشته شده و به قدری با ارزش بود که دانشمند بزرگی چون خواجه نصیرالدین طوسی آن را به فارسی ترجمه کرد. صورالکواکب مدتها در مشرق زمین کتاب درسی نجوم بود و در مطالعه اجرام سماوی همان منزلتی را داشت که کتاب قانون ابن سینا در علم طب داشت. در این کتاب اصلاحاتی روی فهرست‌های قدیمی یونانی صورت گرفت و برای اولین بار صورت‌های فلکی جدیدی چون صورت فلکی ققنوس اضافه شد. این کتاب در قرن 13 میلادی از مرزهای ممالک اسلامی گذشت و به اروپا راه یافت و در محافل علمی اروپا مورد توجه قرار گرفت و به چندین زبان ترجمه شد. به دلیل عربی بودن زبان کتاب، عده‌ای فکر می‌کردند که او عرب باشد، اما در آن زمان برای ثبت آثار خود باید به زبان عربی که زبان علمی آن زمان بود نوشته می‌شد. انجمن بین‌المللی نجوم به پاس تجلیل از خدمات علمی او یکی از دهانه‌های ماه را به نام دهانه صوفی یا ازوفی ثبت کردند. عبدالرحمن صوفی 1000 سال پیش بدون داشتن وسایل امروزی محاسباتی انجام داده است که کاملاً صحیح و قابل تحقیق و اثبات است. او برای همیشه شیوه نگاه ما به ستارگان در آسمان را تغییر داد.